رج شماره 30 رو تا انتها رفتیم. حالا میخوایم رج شماره 31 رو دوستای عزیز شروع کنیم. خب وصل میکنیم به ابتدای کار و همونجا که هستیم یه دونه پای بلند برجسته از پشت میبافیم. میبینید این دفعه پای بلندمون برجسته از پشت هستش. یه دونه زنجیره میزنیم و میریم پدال رو رد میکنیم. روی این پایه آخری پدال یه پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. حالا میفته پشت کارمون، پدال دقیقا میفته جلو. یه زنجیره میزنیم. داخل این فضای 3 زنجیره‌ای که اینجا داریم باید ما 5 تا پایه بلند که بینشون یکی یه زنجیره هست ببافیم. یه پای بلند یه زنجیره، به همین ترتیب یه پای بلند یه زنجیره تا 5 تا ادامه میدیم. یه زنجیرمون رو میزنیم، دوباره میریم سراغ شاخه وسط، تکرار میکنیم کارو. اولین پایه رو یه پای بلند برجسته از پشت میزنیم، یه زنجیره و پدال رو رد میکنیم، یه پای بلند برجسته از پشت دیگه. این دوتا پایه باعث میشه که پدالمون خودشو بندازه جلو، برجسته تر نشون بده. داخل فضای 3 زنجیره‌ای یه زنجیره زدم و 5 تا پایه بلند که بینشون یه زنجیره است. این کار رو باید تکرار کنیم روی هر 3 تا شاخه. خب حالا دوباره سومی رو هم میبافیم. فضای 3 زنجیره انتهایی رو هم به همین ترتیب 5 تا پایه بلند با فواصل 1 زنجیره‌ای. خب آخرین رج گل آناناسیمون رو هم داریم میبافیم به این ترتیب. بعد از 5مین پای بلندی که زدیم یه زنجیره میزنیم و 2 تا پایه ابتداییمون رو میزنیم و تک کمانی رو هم که مونده بعدش دقیقا باید 1 کمان بیشتر نداشته باشیم. در واقع یه پایه کوتاه 4 تا زنجیره و یه پایه کوتاه دیگه. 2 تا پایه انتهایی گلمون رو هم میزنیم و میرسیم به این فضای 3 زنجیره‌ای. یه زنجیرمون رو میزنیم و 5 تا پای بلند با فواصل 1 زنجیره‌ای داخل این 3 زنجیره تکرار میکنیم. پترن رج شماره 31 را به همین منوال تا انتهای کار ادامه میدیم. خب الان برای شروع کارمون ما وصل کردیم دقیقاً به اولین پایه بلند برجسته از پشتمون که تو رج قبل داشتیم. با یه بست میریم تو اون فضای 1 زنجیره‌ای و بین این 2 تا پایه ها اینجا پشت پدال یه زنجیره و یه دونه پایه کوتاه میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، یه پای بلند برجسته از پشت روی پای بلندایی که این داخل داشتیم. ببینید 5 تا پای بلند داشتیم داخل فضای 3 زنجیره‌ای رج قبل. روی هر کدومش یه پایه بلند برجسته از پشت میبافیم با فواصل 2 زنجیره‌ای.
اینم آخرین پای بلند برجسته از، یعنی پنجمی برجسته از پشتمون. 2 تا زنجیره میزنیم، میایم این وسط پشت پدال یه پای کوتاه میزنیم، دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و همین کار رو برای شاخه دوم تکرار میکنیم. پای بلند برجسته از پشت و تکرار. به انتهای این شاخه سوم هم که رسیدیم 2 زنجیرمون رو میزنیم و حالا اینجا کار چجوری هست؟ باز این 2 تا پایه ابتدای گل آناناسی رو میزنیم، 2 تا پایه بلند برجسته از جلو. دیگه این رج کمان نداریم، یه پایه کوتاه روی آخرین کمانی که وجود داره میزنیم. دوباره 2 تا پایه انتهایی گل رو هم میبافیم. میرسیم به این وسط، دوباره به اولین شاخش 2 تا زنجیره میزنیم و پایه های برجسته از پشت رو شروع میکنیم. 2 تا زنجیره، دوباره پای بلند برجسته از پشت. این میشه رج شماره 32 ما. دقیقاً این پترن رو کاملا تکرار باید بکنیم تا انتهای کار. کار به این صورت در میاد. به انتهای کار که میرسیم، اینجا الان وصلش کردیم به اولین پای کوتاهی که داشتیم. حالا الان ما پشت این پدال هستیم دیگه، یه دونه زنجیره میزنیم و یه دونه پای بلند برجسته، پای کوتاه برجسته از جلو روی همون پای کوتاه میزنیم به این صورت. 3 تا زنجیره میزنیم. حالا میایم روی این اولین پایه‌ای که اینجا داریم، اولین پایه بلندی که برجسته از پشت بافته بودیم، یه دونه بافت ذرتی انجام میدیم با 5 تا پایه بلند. به این صورت دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. روی پایه بعدی یه پایه کوتاه برجسته از جلو میبافیم. دوباره 3 زنجیره. روی بعدی بافت ذرتی برجسته از جلو میبافیم با 5 تا پایه بلند. دقت کنید داریم تکرار، یکی در میون یه دونه پای کوتاه برجسته و یه دونه بافت ذرتی برجسته از جلو میبافیم که مابینشون هم 3 تا زنجیره هستش. سه تا زنجیره میزنیم. دوباره آخرین بافت ذرتی رو که روی 5مین پایه بلند برجسته از پشت رج قبل بافتیم به این صورت. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به دقیقاً پشت پدالمون، انگار ابتدای رجمون که شروع کردیم. یه پای کوتاه برجسته از جلو میبافیم. کارمون به این صورت در میاد. همین کار رو تکرار میکنیم تا برسیم به انتهای شاخه سوم. حالا بالای گل آناناسیمون هستیم، یه دونه زنجیره میزنیم. ما این 4 تا پای بلندی رو که اینجا داشتیم رو باید یکیشون کنیم.
در واقع روی اولی یه پای بلند برجسته از جلوی نیمه، رو دومی هم به همین ترتیب، روی سومی اون دو طرف چی میگن دو تای آخر هم که میشه سومیش یه دونه پای بلند برجسته نیمه، رو چهارمی هم به همین ترتیب. کل 5 تا حلقه رو با هم دیگه یکی میکنیم و یه زنجیره میزنیم. اینم شد نوک گل آناناسیمون. دوباره یه زنجیره میزنیم و شروع میکنیم به بافت شاخه‌های میانی که الان باید یه دونه بافت ذرتی انجام بشه. ذرتی 5 تا پای بلند، خب ذرتی ها ابتدا انتهاش رو هم وصل کردیم و یه زنجیره زدیم. خب اینم از رج شماره چند بودیم؟ رج شماره 33 ما که تا انتها تکرارش میکنیم. کارمون به این صورت در میاد. اینم شد از رج شماره 33 دقیقاً. خب الان دیگه میخوایم رج آخر رو با هم ببافیم. دیگه این رج انتهایی است و فوق العاده ساده است. همونجا که هستیم یه دونه زنجیره و یک پای کوتاه برجسته از جلو میبافیم. داخل این فضایی که داریم، فضای 3 زنجیره‌ای، 3 تا پایه کوتاه. به اولین ذرتی که رسیدیم یه پای کوتاه برجسته از جلو. دوباره تو فضاهای 3 زنجیره‌ایمون هر کدوم باید 3 تا پایه کوتاه بخوره. بعدش روی این پای کوتاه برجستمون یه پای کوتاه برجسته از جلو دیگه و پشتش 3 تا پایه کوتاه میبافیم. به ذرتی که رسیدیم یه دونه پایه کوتاه برجسته از جلو میبینید و وسطی، یعنی هر شاخه الان ما اینجا 3 تا پایه بافت ذرتی داریم. به وسطیش که رسیدیم یه پیکوت هم باید روش بزنیم. دوباره تکرار، فضای 3 زنجیره‌ای، 3 تا پایه کوتاه، یه دونه پای کوتاه برجسته جلو روی این پای کوتاه و فضای 3 زنجیره‌ای، 3 تا پایه کوتاه. به ذرتی سوم هم که رسیدیم یه دونه پایه برجسته از پای کوتاه برجسته از جلو. دوباره 3 تا 3 تا پای کوتاه. خب می‌بینید این قسمت تکمیل شد. حالا میریم واسه قسمت دوم. انگار داریم از ابتدای رج. باز اینجا 3 تا ذرتی داریم که همون قانون رو تکرار میکنیم. میبینید هر کدوم این 3 تا ذرتی ها وسطیش روشون یه پیکوت خورده. به این وسط که رسیدیم رد میکنیم، میایم روی اولین ذرتی یه دونه پای کوتاه برجسته از جلو میبافیم. دوباره کار تکرار میشه. تو فاصله 3 زنجیره‌ای 3 تا پای کوتاه، به همین ترتیب ادامه میدیم تا انتهای رج شماره 34 هست و در انتهای کار هستیم. انشالله که خوشتون اومده باشه. من که خیلی دوست دارم این کار رو به عنوان اولین کار ماندالای شبکمون، کانالمون توی یوتیوب میخواستم بهترین کار رو براتون بذارم و انشالله که خوشتون بیاد و ببافید. حتما نظرتون رو برای من توی کامنت بدید و خوشحال میشم از فیدبک های چه مثبت چه منفی. اگر هم منفی هست سعی میکنم برام سازنده باشه و استفاده کنم از نظرات خوب شما دوستای عزیزم. به همین ترتیب ادامه میدیم. انشالله که خوشتون اومده باشه
و خدا نگهدارتون.